ریزترین نکات OINP. بریم با هم ببینیم. سلام، خوبین؟ منم خوبم. انقدر از این OINP استقبال شد به نسبت حالا ویدیوهای دیگه، مشخص بود که همه میدونن ارزشش چیه. گفتم تو این ویدیو بیام همونطور که یادتونه چند تا برنامه داشت OINP که توسط اون برنامه ها میتونیم اقدام بکنیم و PR بگیریم. گفتم بیام هر ویدیو رو به صورت کاملا اختصاصی برای هر برنامه بذارم که شما ببینید که کدوم برنامه به کارتون میاد و حالا روی اون برنامه ریز بشید. الان چون خب اطلاعات هر برنامه هم یه مقداری زیاده و منم دوست ندارم چیزی رو از دست بدم، حالا داریم میگیم حداقل یه ویدیویی باشه که بشه یه مقداری ازش استفاده کرد. گفتم که جلوم باشه که مرحله به مرحله با این پیش برم و حالا مرحله به مرحله به شما بگم و با هم پیش بریم. ببینید اولین برنامه‌ای که ما داریم هست Employer Job Offer Foreign Worker Stream که خب مربوط میشه به جاب آفری که برای کسایی که سابقه کار دارن. ما این برنامه رو بخوایم حالا شروع بکنیم راجعش توضیح بدیم. ببینید توی قسمت اولیه‌اش این برنامه رو اومده گفته که این جاب آفر که شما میگیرید باید توی کاتگوری 0 و 1 و 2 و 3 باشه، ناکش. و این برنامه خاصیت خیلی خوبی که داره برای داخل و خارج از کانادا برای همه قابل دسترسه، یعنی حتما نباید شما تو کانادا بوده باشید. اول از همه که خب اینه که شما اگر این برنامه رو شاملش میشید باید اپلای بکنید براش و این همون برنامه‌ایه که شما باید برید دنبال آنتاریو، نه اینکه آنتاریو بیاد از توی اکسپرس انتری شما رو انتخاب بکنه. خب ببینید این برنامه با جاب آفر ریکوایرمنت شروع شده که چیزهایی که نیاز داره برای اینکه اون جاب آفر برای این برنامه شامل بشه. اینجا گفته که سلف امپلوید خب شاملش نمیشن، شما شغلتون نباید خود اشتغال بوده باشه، حتی اگر که فیزیشن هستین توی این برنامه شامل نمیشن. حالا چی میخواد؟ جاب آفرش یکیش گفته که باید فول تایم و پرمننت باشه. حالا این فول تایم معنیش چیه؟ معنیش اینه که باید 1560 ساعت کار رو شامل بشه توی یک سال. اگر بیشتر بود اهمیتی نداره. این 1560 هم 30 ساعت در هفته رو مد نظر داره. یعنی شما اگر بگین 35 ساعت پس زودتر من شاملش میشم و زودتر اون سابقه رو میگیرم، اصلا به این صورت نیست. این همون شما هفته 100 ساعت هم کار کنید براش مهم نیست. این برنامه و برنامه‌های دیگه باید 30 ساعت باشه. اگر کمتر باشه براش مهمه، بیشتر باشه اهمیتی نداره. پرمننت هم به این معنیه که باید این جاب آفری که به شما داده میشه نوشته باشه که به صورت دائم قراره کار بکنید. سیزنال نیست، فصلی نیست، این کنترات نیست، یه قرارداد 1 ساله نیست. حتی اگر مثلا 3 سال هم شما نیاز داشته باشید به اون سابقه کاری، توی اون جاب آفر نوشته باشه که این جاب آفر 3 سال رو ساپورت میکنه، از الان تا 3 سال دیگه این فرد کار قراره بکنه و اینا، اصلا به درد نمیخوره. باید بنویسه که به صورت پرمننت قراره که این فرد کار بکنه اینجا. خب پس این شد اولی. 2 eligible، یعنی اون مشاغلی که توی این داستان قراره که استفاده بشن باید همونطور گفتم توی کاتگوری 0 1 2 3 باشن، توی ناک کد تو تیر اینا باشن. و این کاتگوری ها رو هم با هم صحبت کردیم، ویدیوش بوده، ولی خب حالا باز اینجا هم بهش برخوردیم. این پس دومیش که خب نکته خیلی حادی نبوده تا حالا. باید حقوقی که برای شما در نظر گرفته از اون مبلغ مینیمومی که استان آنتاریو برای اون شغل در نظر میگیره بالاتر و یا مساوی باشه. اون شغل رو باید برید توی سایت چک بکنید، ببینید که مثلا مبلغی که به شما توی اون جاب آفر هست حتما بالاتر باشه، مبادا که پایین تر باشه. این رو هم باز با هم دیگه میتونیم توی یک برنامه‌ای بریم داخلش و ببینیم. چون من برای هر کدوم از این برنامه‌ها که امتیاز بندی دارن توی OINP میخوام یک ویدیویی بذارم که امتیازا رو با هم بریم جلو و بشمریم و مثل همون برنامه اکسپرس انتری که امتیازا رو با هم مرور کردیم این رو هم به همون صورت. خب چون من خیلی حرف میزنم وسطش، یه بارم برمیگردم مرور میکنیم. ببینید یکی شد فول تایم و پرمننت باشه اون جاب که دائم و فول تایم باشه، یکیش هم این شد که جزء مشاغلی باشه که میخوایم که خب اونم صحبت کردیم. یکی هم شد حقوقش که باید بالاتر باشه. اون حقوق رو بالاتر در نظر بگیرید که اگر قراره که حالا بگیم بعد تکس قبل تکس از این مسائل اینجوری دیگه یه مبلغی باشه که خیال راحت باشه. یعنی معمولا هم همینطوره، یعنی جاب آفری که به شما میدن حقوقش منطقیه.
ولی خب میتونید این رو صحبت بکنید. حالا چون میپرسن چه حقوقی مد نظرتونه شما، یعنی نظر شما چیه، میگن دیگه شما نظرتون رو میگید، بعد خب اون کارفرما نظرش رو در مورد حقوق میگه و به این صورت پیش میره. شماره 4 که باید ثابت کنه که شما این جاب آفر آماده اید که شروع بکنید و اون شغل هم سریعا به شما نیاز داره که استارت بزنید، نه اینکه قراره که 4 ماه دیگه شروع بکنید شغل رو و بگید خب ما 4 ماه دیگه به همچین فردی نیاز داریم. نه، همین الان نیاز هستش که این فرد بره اونجا کار بکنه. 5 هم که خب کاملا منطقیه، جاب آفر برای آنتاریو، برای سیستم OINP، پس شغلی هم که قراره که انجام بشه باید توی آنتاریو باشه. که حالا اومده گفته که مثلا چه میدونم 10% تایمش اگر که اونجا نباشه، اینا چیزای خیلی دیگه ریزه، چون کسی که آنتاریو انقدر وسعت داره باید تو آنتاریو باشه اون شغلیه. دیگه اینکه بخواد که یه جای دیگه زندگی کنه شغلش تو آنتاریو باشه اصلا منطقی نیستش. پس ما این 5 نیازی که باید اون جاب آفر داشته باشه رو راجبش صحبت کردیم. حالا یه سری نیازها هست که گفته که اون فردی که میخواد اقدام بکنه باید شرایطش رو داشته باشه. اولیش اینه که باید اقدام بکنه، که خب کاملا منطقی، باید اول اقدام بکنه. 2 باید اون سابقه کاری که داره اعلام بکنه و اون سابقه کاریش اگر نیاز به لایسنسی داره توی آنتاریو باید اون لایسنس رو داشته باشه. ببینید توی این قسمت که شاید بگم مهمترین یکی از حالا مهمترین هاست، توی تاپ 3 قرار میگیره، انقدر این بخش مهمه، باید یکی از این 2 تا مورد پایینی که من میخونم رو اون پوزیشن جاب آفر داشته باشه. میگه که اگر که این جاب آفر برای یک شغلی که نیاز به اون لایسنس داره توی آنتاریو باید اون لایسنس رو شما داشته باشید حتما. مورد بعدیش گفته اگر که این جاب آفری نیستش که نیاز به اون لایسنس بایدی داشته باشه که اون لایسنس رو حتما داشته باشید، باید شما نشون بدید که توی اون شغل اکسپریانس دارید. پس شد، یا باید لایسنس رو نشون بدید یا باید اکسپریانستون رو توی مشاغلی که لایسنس نمیخواهند نشون بدید. حالا گفته برای اینکه بتونید این شرایط رو داشته باشین شما باید حداقل 2 سال به صورت فول تایم توی اون شغل یا به صورت پارت تایم برابر با اون که میشه مثلا 4 سال پارت تایم توی دقیقاً اون شغلی که قرار است شما جاب آفر بگیرید کار بکنید و این تایم 2 ساله باید تا 5 سال قبل از اینکه شما سابمیت بکنید. یه وقت شما میگید خب من مثلا 4 ماه زودتر بیام اینو سابمیت بکنم، 4 ماه هم طول میکشه تا نتیجه بیاد، این 4 ماه رو پس من جلو باشم حداقل که تا نتیجه اومد اون 2 سالم تقریبا. نه، شما باید اون زمانی که اقدام میکنید به سابمیت اپلیکیشنتون اون تایمتون پر شده باشه، نه اینکه قرار است 3 ماه آنتاریو داره چک میکنه و بعد از اون 3 ماه شما اون سابقتون پر شده باشه. و اینکه خب گفتم تو 5 سال گذشته باشه، این هم همینطور تو 5 سال گذشته ای که نه اینکه شما باز بیاین بگین خب 3 ماه دیگه که نتیجه بیاد میشه 5 سال من الان اقدام بکنم. باید 5 سال همه چی تایم ها درست باشه. یعنی که عذر میخوام شاید بعد گفتم اینو، یعنی شما نباید گذشته باشه از اون 5 سال. نمیدونم چجوری الان اینو من بگم، در واقع اون 5 سال آخر شما باید 2 سال اون سابقه رو کسب کرده باشید. شاید اینجوری بیشتر بتونم مفهوم قضیه رو برسونم. و اینکه اگر که توی کانادا بوده که خب منطقاً شما باید اجازه کار داشته میبوده باشید توی کانادا. خب این که خب منطقیه دیگه، شما باید اجازه کار داشته باشید که توی کانادا کار کرده بوده باشید و این سابقه رو به دست آوردید. و این سابقه اصلا مهم نیستش که پشت هم بوده باشه. 5 سال 2 سالش میتونه سال اول و سال آخر هر کدوم 1 سال شما سابقه داشته باشید توی این 5 سال، نباید پشت هم شما 2 سال، چون داریم برنامه‌ای که باید این سابقه کاری که شما دارید ارائه میدید پشت هم باشه. این نه، این میتونه تو 5 سال یه 2 ماه باشه، دوباره یه 3 ماه اون کار نباشید یه کار دیگه باشید، ولی باید مجموعش 2 سال باشه. و اینکه خب فول تایمش رو گفتم که حداقل 30 ساعت باشه توی 2 سال. پارت تایم هم که خب باز دوباره اومده همون رو داره میگه که پارت تایم بوده و تایمایی که وکیشن بودی، تایمایی که به خاطر حالا هر شرایطی خدای نکرده بیماری بوده سر کار نمیرفتید، اونها حساب نیست. بدونید که اونها توی این 2 سال نیست. همیشه دست پر رو بگیرید. شما این 2 سالو که نوشته شما بیاین 2 سال و 3 ماه بگیرید، 2 سال و نیم بگیرید که خیالتون راحت باشه، چون به شدت دقیقه. یعنی واقعا ممکنه به خاطر 1 روز این برنامه رد بشه، به خاطر که بخوان به 1 نفر 1 روز ندیده بگیرن، 1 یا 2 نفر ندیده، خب اصلا این برنامه دیگه از اون حالتش خارج میشه. برای همین همیشه دست بالا بگیرید. خب
خیلی جالبه، قبلا هم گفتم تو ویدیوم که اینجا اولین خط این برنامه گفته که اگر که سلف ایمپلوید اصلا شامل این برنامه نمیشه. بعد دوباره اومده یهو اینجا گفته که اگر که میخواین از بخشی از زمانی که شما سلف ایمپلوید بودید استفاده کنید باید این کارا رو بکنید. خب این الان یه مقداری تناقض داره. مورد سوم، لایسنسش رو باید داشته باشین که میگه اگر که باز دوباره همون رو داره تکرار میکنه که باید لایسنس اون شغل رو حتما داشته باشید. اگر که اون شغل رو لایسنسش رو داشته باشید دیگه اون سابقه کاره نیاز نیست. و اینکه مورد بعدی، بخواید که توی آنتاریو زندگی کنید که خب منطقیه دیگه، باید ثابت بکنید که شما هم اگر تو آنتاریو بودید که خب میخواید همونجا زندگی بکنید و حالا مدارک زندگیتون تو آنتاریو، اگر هم نبودید که خب به هر حال باید ثابت بکنید که میخواید اونجا اصلا زندگی کنید، که حالا میتونه هر چیزی باشه، اجاره نامه است یا هر جوری که شما بتونید ثابت کنید که میخواید آنتاریو زندگی کنید، که خیلی هاد نیست، بخاطر خب شغلتون توی آنتاریو مطمئنا میخواید توی آنتاریو باشید دیگه. مورد پنجمش هم که اگر که داخل کانادا دارید اقدام میکنید، توی زمانی که دارید اپلای میکنید باید نشون بدید که یا ویزیتور ریکورد دارید یا استادی پرمیت دارید یا ورک پرمیت و ولید باشه، نه اینکه داشتید. زمانی که دارید اقدام میکنید باید با یکی از این سه تا حالت توی کانادا بوده باشید. بعد مورد مهم دیگه‌اش، ببینید مورد مهم دیگه‌اش اینه که ویژگی‌هایی باید امپلویر داشته باشه که میگیم. بذارید من این رو جمع‌بندی بکنم که ما راجع به 4 تاشو گفتیم، راجع به جاب آفر، و 5 تا هم در مورد شخص گفتیم. حالا میریم سراغ این که امپلویر باید چی داشته باشه. یه سری خاصیت‌های عمومیه که باید 3 سال اون امپلویر اکتیو بوده باشه، این 3 سال رو رد کرده باشه تا بتونه جاب آفر بده. باید توی اونتاریو باشه که مطمئناً اصلش اون آفیس اصلی هیچ حالا شکایت، یعنی خیلی شرکت شفافی بوده باشه، چه از نظر تکس چه از نظر مسائل حالا حقوقی و اینا هیچ مشکلی نداشته باشه، و اینکه بتونه که شرایط این رو داشته باشه که سیتیزن پرمننت و حالا این افراد رو داشته باشه که بتونه اصلا به یک نفر دیگه هم جاب آفر بده، یعنی یه کمپانی باشه که معقول باشه دیگه، منطقی باشه. و حالا مورد دومش گفته که رونیو حداقل $1,000,000 باشه اگر لوکیشن اون کمپانی توی GTA باشه. حالا GTA یعنی چی؟ GTA میشه تورنتو، شهرهای اطراف، شهرهایی که خیلی میشنوید، اینا همه میشن GTA. حالا مثلا ریچموند هیل رو شنیدید، مارکام رو شنیدید، میسیساگا رو شنیدید، اینا خب GTA هستن. اگر که قرار خارج از این باشه که تقریبا بخوایم حساب کنیم شاید 1.5 ساعت از هر طرف حساب کنیم دور از هر شهری که شما حساب کنید 1 ساعت دورتر بشید، میشه خارج GTA که این در واقع توتال گراس انوال رونیوش باید حداقل $500,000 باشه. و اینکه مورد بعدیش فول تایم امپلویر باید در واقع اون فول تایم باید کارمند بخواد، و اگر که داخل GTA هست باید حداقل 5 کارمند داشته باشه که پاسپورت کانادایی داشته باشن و سیتیزن باشن و یا PR باشن. 5 تا باید داشته باشه تا بتونه به شما جاب آفر بده. اگر خارج از GTA باشه همون $500,000 اون 5 نفر میشه 3 نفر. و اینکه خب مثبت حالا بگیره. مورد خیلی مهم امپلویر فرم هست که شما وقتی که اقدام میکنید یه فرمی رو میدید، خیلی هم فرم ساده یه قبلا گفتم که اون رو باید امپلویر پر بکنه. ببینید این برنامه 5 تا برای امپلویر شرط گذاشته، 5 تا برای امپلویی شرط گذاشته و 4 تا هم که شرطایی که برای جاب آفر گذاشته. یه برنامه‌ایه که شاید خیلی نجات دهنده باشه، به خصوص برای کسانی که توی کانادا ورک پرمیت دارن. و حالا یه امتیازاتی داره این هم که خب امتیازاتشو بعداً با هم توی یک ویدیوی جداگونه میریم جلو، که اون امتیازات رو اگر کسب بکنید شما میتونید بعد از طریق فدرال اقدام بکنید رو و اینکه بتونید PR بگیرید. این برنامه خیلی مهم بود، خیلی دوست داشتم که به صورت اختصاصی راجبش صحبت بکنیم. این برنامه رو از دست ندید. لطفاً اگر سوالی داشتین، من تجربیات شخصی مطالعاتم همینجوری که میبینید حالا بیشتر راجع به خیلی چیزا زوم کردم و خوندم، اونا رو با شما به اشتراک میذارم و اینکه امیدوارم به دردتون بخوره. حتما از سایت اداره مهاجرت و وکلای دارای مجوز از این سازمان استفاده بکنید، کمک بگیرید و خوشحال میشم اگر که ساب لایک کامنت بکنید و اگر که پیشنهاد انتقاد دارید برام بذارید. خوب و خوش باشین. خداحافظ.